درود، وقتتون بخیر. امروز چهارشنبه 27 نوامبر 7 آذر ماه در خدمتتون هستم. یه سر بزنیم به فارکس فکتوری ببینیم امروز چه اخباری در انتظار ما هست. خب اخبار تقریبا از ساعت 5 روی حوزه دلار شروع میشه. ما شاخص بیمه شدگان بیکاری را داریم، شاخص سفارشات کالاها، شاخص قیمتی کور پی سی ای مال 3 ماهه سوم، دوباره شاخص سفارشات کالاها تولید ناخالص داخلی که مهمه واسه ما، و شاخص قیمتی همجور شاخص پی سی ای ماهانه، سالانه مال اکتبر و شاخص تورمی پی سی ای سالانه ماهانه رو داریم به ترتیب ساعت 6:30 و شاخص خانه‌های در معرض فروش، مخارج شخصی، گزارش هفتگی ذخایر نفت. ما اخبار امروز خیلی میتونیم داشته باشیم، هم نارنجی هم قرمز. اخبار مهمه. دیدی که میتونن این اخبار بهمون بدن، حالا از لحاظ پیش بینی و قبلیشون اگه پیش بینی اتفاق بیفته، چیزی که من دارم میگم به شرط اینه که پیش بینی اتفاق بیفته. اینجوریه که ما میتونیم توی کوتاه مدت یعنی نوسانات امروز انتظار اینو داشته باشیم که علیه دلار باشن. چند تاش فعلا مثلا میشه گفت خونسه، مثل کور پی سی پرایس ایندکس ماهانمون که قبلیش 3 بوده الان هم 3. حالا واسه به خانمانا اینجا یه تغییری داشته که کمتر شده و از طرف دیگه ما بخوایم تغییر مثلا اینجا هم باز هست که مخارج شخصیه که تغییر آنچنانی نکرده. اینجا مثلا شیکاگو پی ام آی یه تغییری داشته. پس ما دید کلیمون نسبت به امروز میتونه اینجور باشه که ما میتونیم نوسان کوتاه مدت و ضعف روی دلار ببینیم، روی ایندکس دلار ببینیم، حرکت رو به پایین ممکنه نسبت به این اخبار انجام بده، نه اینکه روندش تغییر کنه. حالا هیجان اخبار باشه، کندل اخبار باشه، بخواد رو به پایین حرکتی رو انجام بده و از طرف دیگه برعکسش ما روی دلار، روی طلا ببینیم که حرکت رو به بالایی انجام بده. برم چارت طلا رو واسهتون بیارم ببینیم که میتونه چه حرکتی امروز بزنه. حرکتی که امروز میتونه بزنه، ما اینجا یه فاصله ای داشتیم، یه فاصله انقدری داشتیم تقریبا با اپ 10% که 10% به نظر من فاصله کمی هم هست که بخوایم در نظر بگیریم. من اینا رو ببرم توی همون 4 ساعته که اینجا دیده نشه. این همون 4 ساعته برن که چارت ما رو الک شروع نکنم. درست ما اینجا یه فاصله یا داشتیم، یه گپی اینجا افتاده بوده هولوشن 10%، اومدیم یکم پولش کردیم، دوباره داریم رو به بالا مثلا میریم، باز برگشتیم. رنج زدنه میتونه واسه ما اذیت کننده باشه چون ناحیه لول خیلی زیرش هست که مهمه و بخوایم مثلا اینا رو هم بشکنیم، لازمه اینه که روندمون پرقدرت باشه که ADX حداقل اینا بهمون نشون نمیده. اینجا کی جنسن حمایت این باکس، حمایت لول خیلی مهم داریم. پس فعلا دید امروزمون میتونه اینجوری باشه که ما بعد از اینکه به این کف ماهیانه خوردیم و شادو کردیم و ریجکت شدیم داریم به بالا میریم، باز هم رو به بالا بیشتر حرکت کنیم. من میرم تایم روزانه رو بخوام نگاه بندازم. تایم روزانه میتونه اینجوری باشه. من چرا اینا رو دیلی هم ببندم؟ چون مال 4 ساعت هست، دیلی هم واسه ما فایده نداره. تحلیل زمانیایی که حالا ببینیم نسبت بهشون چه واکنشی میده. اینم دیلی ما اینجا حواستون، من اینجا تحلیل گذاشتم، گفتم میتونه مثلا رو به پایین حرکت کنه، خب نکرد، ترجیح داد که رو به بالا بره. الانم همچین تغییری نکرده، رو به بالا حرکتش رو انجام داد، ولی خب جوری نبود که ما تو تایم بالاتر دیدمون عوض بشه. با یه دونه کندل تقریبا 50%، 60-70% رو بیشتر اومده که برگرده. دوباره ما توی ابری میتونه باز اینجا هم بره، ولی خب ما توی اب ترید نمی‌کنیم، یعنی اینجا ما قاعدتا ترید نمی‌کردیم. اینجاها اگه فرصت میداد تو تایم مثلا 5 دقیقه میشد ترید کرد، باز اینجا نمیتونستیم ترید کنیم. الان این ناحیه هم نمیتونیم ترید کنیم. پس فعلا دست از ترید کردن تو تایم بالاتر برمی‌داریم تا مشخص شه که میتونه چه اتفاقی بیفته. دید کلی سعودی ابر قرمز شده، ولی 60-93 نه به هم نزدیک شدن، نه مثلا یه جور حالتی رو گرفتن که بخوان مثلا کراس انجام بدن. کلا هیچی. اینجا هم یه کراسی بوده فلت شدن. میتونه مثلا کندل امروز که اگه اخبار همون جوری که ما پیش بینی کردیم و مثلا فورکست اومده اتفاق بیفته، میشه یه نوسانی تا اینجاها در نظر داشت واسه طلا. بریم واسه 4 ساعته. ببینید اینجا ما یه فلتی داشتیم، اینجا هم سویچ اپ بوده که کاملا اومد برخورد کرد به این سویچ اپ رو به بالا داره حرکتش رو انجام میده. فعلا واسه ما دید کلیمون اینجوریه که کراس هنوز انجام نشده، ولی این کراس باید هر چه سریعتر اگه روند قرار باشه سعودی ادامه پیدا کنه، یعنی اومده اینجا جذب شدگی داشته
بخواد دوباره ادامه روندش بره، این کراسه با هر چه سریعتر اتفاق بیفته. اینجا هم کراسه داشتیم ولی سریع اتفاق افتاده، پس الان بس سریعا این کراسه اتفاق بیفته که ما بتونیم دیدمون رو صعودی کنیم. ابرم به شدت ابر کلفتیه، شدوها زیاده، قدرت روند و جون روند کاملا گرفته شده. اینجا که میشه 26 تا کندل فکر کنم اینجا باشه. اینجا باز یکم باریک شده، میتونه دید اینا بهمون بده که بخواد مثلا یکم قدرت روند بیشتر شه. شاید ADX هم بتونه یه کمکی بکنه، فعلا نکرده ولی شاید به مرور زمان بتونه ADX هم حالا یه کمکی رو بهمون بکنه. فعلا نمیشه تصمیم گرفت. زد و نقی زیاده. اینجا کراس نزولیه، کی جنسن وایساده، کندلا رفتن ما بین این گپ تنکانسن و کی جنسن دارن یه جور حمایت میشن از تنکانسن. همه چی سعودیه. فعلا دید آنچنانی بهمون نمیده. بریم 2 ساعته. 2 ساعته فرقش رو نگاه کنیم. ما اینجا اصلا سعودیم، اینجا نزولیم. یعنی اگه بخواد حرکت هم داشته باشه و از اینجا بیاد بچه که بخوایم مثلا در نظر بگیریم که اینجا دقیقا میشه در راستای این فلت و اینجا و جایی که مهمه واسه ما. پس یکم ممکنه فشاری که الان داره کم میشه به خاطر این باشه، ولی اگه بخواد اینجا رو بشکنه و قوی بشکنه، رو به بالا حرکت کنه، نمیتونه همجور ساده ازش بگذره و رو به بالا حرکتش انجام بده. منم پاک کنم این دو تا پایین‌تر بوده قاعدتا و چون ما ریختیم دیگه فیل شده و ارزشی واسه ما نداره. تحلیل زمانیمون توی 4 ساعته هنوز بهش نرسیدیم، ولی میتونه اینجاها حالا نوساناتی واسه ما داشته باشه و بهش دقت بکنیم. فعلا دیدی که میتونیم داشته باشیم نسبت بهش اینه که سعودیه، کراس نزول زد و نقیض زیاده. اینجا فلت هم شده، یه فلت ناحیه مهمیه. ابر هنوز نیومده که سعودیشه، میتونه مثلا یه جذب شدگی تا سویچ ابر باشه، بعدن رو به پایین حرکت بکنه، مثلا بیاد اینجا رو به پایین حرکت کنه، اینجا مثلا سعودیشه باز بخوره اینجا میشه نوسان همجوری داشته باشیم، مگر اینکه نخوایم بریزیم. میتونه مثلا اینجوری باشه، بیاد اینجاها یه حرکت اینجوری، بعد مثلا اینجا، بعد مثلا رو به پایین حرکت کنه. خیلی خیلی میشه شکل و شمایل کشید واسش که میتونه چه حرکتی رو انجام بده واسمون. بریم واسه 1 ساعته. من پیوت پوینت همون آپدیت کنم. خطوط پیوت پوینت ما، خطوطی که میتونیم داشته باشیم، خب این که S3 مونه، R3 مونه، اینم R1 مونه، R2 مون دقیقا میشه همراستای اون، پس من نمیکشمش. این S3 مونه، اینم S2 مونه و S1 مون. پس این شد واسه نزولمون، پیوت پوینت های نزولمون. واسه صعودمون اینم زیر این وسط اینا، پس ما میتونیم در نظر بگیریم واسه آردومون چون میفته اینجا. من نمیخوام خطش رو بکشم واسهتون دیگه، خودمون در لحظه میتونیم بهش دقت کنیم. چون نوسان بالاست و پشت چارت بمونید. اخبار امروز زیاده، نوسان زیاده، پس پشت چارت بمونید حتما. من لول از 15 دقیقه شروع کنم به کشیدن. اینجا رو من میتونم واسه نزول در نظر بگیرم، اینجاها رو تقریبا، که بعد از اینجا بخوایم یه حرکتش، البته هر چی بره بالاتر خوب واسه ما هم چیزتر میشه. بذار برم 5 دقیقه رو بخوام نگاهی بندازم. 5 دقیقه ریسکی، 5 دقیقه ریسکی میتونه اینجا باشه. اینجا هم خب باز هست ولی 15 دقیقه بریم. خب فعلا به نظر من بهتر اینجا میتونه واسه نزول اینجا باشه که بخوایم در نظر بگیریم. 1 ساعت وارد اپ شده، اپ خیلی کلفته. من بعید میتونم بتونه اینجا رو بشکنه بخواد رو به پایین حرکت بکنه، ببخشید رو به بالا حرکت کنه. واقعا بعید میدونم بخواد یه همچین حرکتی رو بزنه. پس انتظار دارم اگرم میخواد حرکت رو به بالایی باشه به اینجا برخورد کنه رو به پایین بیاد. فکر نمی کنم بخواد پرقدرت اینجا رو بشکنم که اصلا ضعیفه. همینطورم ADX زد و نقیض هم زیاده، یعنی اینجا دارن کراس انجام میدن، سمت هم رفتن، تقریبا میشه در نظر گرفت، مگر اینکه اینجا بیاد ابر رو باریک شد اینجا رو به بالا بشکنه، بعدن مثلا بخوایم در نظر بگیریم. پس فعلا واسه لانگ من پوزیشن نمیتونم بهتون بدم بگم میتونه کدوم سمتی بره چون روند سوریش هست، ولی واسه شورت میتونه همچین دیدی یا بهمون بده. فعلا اینجا هم R1 مونه، اینجاها میشه R2 مون، اینجا هم که R3 مونه. پس دید ما نسبت بهش تقریبا نزولیه فعلا، ولی با نوساناتی که امروز میتونه داشته باشه در لحظه باید نگاه کرد که بشه یه موقعیت ازش گرفت. الان تو این زمانی که من تحلیل میگیرم قاعدتا نمیشه در نظر گرفت چیز لانگو، مگر اینکه 5 دقیقه بعد از اینجا، 5 دقیقه بعد از اینجا به شرط تایید میتونه موقعیت خوبی باشه. اینجا مثلا خوب بوده، اینجا لانگ گرفتنش خوب بوده واسه ما، تقریبا شده 6 صبح 5
5:30 6 صبح اینجا رو ما مثلا تا اینجا میتونستیم بگیریم. خب الان دیگه گذشته. بعد از اینجا شاید خوب باشه اگه نوسانمون رو به بالا باشه و ضعف دلار رو ببینیم. بریم دلار هم یه نگاهی بندازیم. میشه در نظر گرفت به خاطر تاثیرات اخباری که بوده اینجاها ما یه نوسان رنجی داشتیم ولی به پایین داریم حرکت می‌کنیم. تنکانسه رفته پشت کندل در رو به بالا رو به پایین حمایتش میکنه که حرکت کنه. زیرش ما که جنسن رو داریم یه لول مهممون هست میتونه از اینجا حمایت رو به بالا حرکت کنه. فاصله بخوام فاصله هم زیاد شده درسته. تعادل به هم ریخته. تقریبا فاصله زیاد شده تعادل به هم ریخته. اینجا هم مثلا به هم ریختگی بوده. اینجا نزدیک شدن به حالا به هر صورتی بوده. اینجا هم همینطور نزدیک شدن رفتن. اینجا هم باز همینطور. پس اینجا میشه یه نزدیک شدگی ما ببینیم. حالا ریزشیم نه میتونه حالا یه اصلاح کوچیک باشه در حد اخبار امروز. اینم من آپدیتش بکنم. فعلا چیز 4 ساعتی که ما داریم میبینیم یه ریزش داره انجام میده. کراسه انجام شده. آنچنان کراسه به نظر قوی نمیاد چون ما بینش کندل سبز زیاده. اینجا هم یه همسطحی داریم کف هفتگی و خط 93 شکستش میتونه جوری باشه که ضعیف کنه روند. اینم یه خطی بوده که تحلیل زمانی بوده روند سودی ما بوده. دقیقا اینجا دیگه روند برگشته پس اعتباری از دست میره واسه ما. دو تا دیگه جلوتر داریم. پس واسه ما فعلا بعد از شکست اینجا رو به پایین مثلا بخواد حرکت بکنه اینجا شکسته بخوایم اینجوری در نظر بگیریم که این یکم ضعیفه. اصلا اینجا کلاس سوری انجام دادن. این باز باید بخواد اینجوری برگرده که مثلا سری باشه. در غیر این صورت مثلا اینجوری میشه بعدن اینجوری میشه خب طول میکشه. فعلا باید اینجا رو یه تستی بزنه نه که حالا بیاد دقیقاً بخوره اینجا بیاد یه بالایی بزنه بعدن رو به پایین حرکتی داشته باشیم. فعلا میشه هم چیزی در نظر گرفت. ADX هم که حجمی نداره پس ما ضعف رو داریم عملاً میبینیم. هنوز اخبارم اونجوری شروع نشده ما ضعف رو داریم میبینیم فعلا. پس یکم ریسک کارمون بالاتره. پیوت پوینت هم بکشم نسبت به نوسانات امروز ببینیم میتونه کدوم سمت جهت بگیره. اینجا هم که آره 1 و آره 3 اگه خلاف تحلیل من پیش رفت یعنی فورکست رو که ما در نظر داریم اگه خلاف فورکست تقریبا میشه گفت پیش رفت و ما خواستیم صعودی بشیم بعد از اینجا میتونه خوب باشه به شرط اینکه ما پایین تر نریم. یعنی اگه هر فاصله ما بیشتر بشه خب بدتر میشه تقریبا واسه ما. به شرط اینکه ما پایین تر از این نریم میتونه خوب باشه. 5 دقیقه واقعا نمیتونم بهتون سیگنال بدم مگر اینکه بعد از اینجا خیلی ریسکیه. خیلی ریسکیه. یه کفیه اینجا مهمه. بعد از اینجا میشه در نظر گرفت واسه شورتش. واسه لانگ هم چون اینجوری شارپ ریخته من انتظار دارم اینجاها یه بالایی بزنه بعدن من بیام مثلا لول لانگ اینا رو مشخص کنم واسهتون. پس فعلا خیلی ریسک کار بالاست. این شد خلاصه ای از حالا طلا و ایندکس دلار امروز با این اخباری که داریم نوسان میتونه شدید باشه. دقتتون رو بالاتر ببرید. امیدوارم تحلیل واسهتون مفید بوده باشه. اگر از تحلیل خودتون من میتونید لایک کنین. اگه نظر انتقادی دارین میتونید تو کامنت واسه من بنویسین. اگه کوینی واسه بوران هم میخواین تحلیل کنم واسهتون میتونید بنویسین. حالا این واسه کریپتو من دارم تو طلا میگم. یه موقع کسایی که طلا کار میکنن واسه این بوران و اینا بخوان واسه یه کریپتو اقدام بکنن یه سرمایه‌گذاری داشته باشن. اگر هم از تحلیل خوشتون اومد میتونید دیسلایک کنید. موفق و پیروز باشید.